بالاخره بسته پستی من هم رسید. درود بر شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه. باربد رهنما هستم. قبل از هر چیز مثل همیشه سپاسگزارم از اینکه من رو حمایت میکنید، این کانال رو سابسکرایب میکنید و به دوستاتون معرفی میکنید. این ویدیو رو لایک کنید و کامنت یادتون نره. من یک بسته پستی داشتم که بالاخره طلسم شکست و بعد از 1 هفته به دست من رسید. خب همونطور که همتون از تایتل ویدیو متوجه شدید، امروز آنباکسینگ تریگر گوداکس مدل X1T برای دوربین کنون خواهیم داشت. بریم بسته رو باز کنیم.